فائزه هاشمی رفسنجانی از بند زنان زندان اوین نامه‌ای منتشر کرده. بعد از گذشت 72 ساعت رسانه‌های جمهوری اسلامی، BBC فارسی که بخشی از همون رسانه‌ها معنی میشه و تعریف میشه، به این نامه واکنششون دادن، اما شبکه‌های فارسی زبان سعودی هیچ واکنشی نداشتند. در این قسمت از برنامه وضعیت قرمز به زوایای پنهان و نهان این نامه خواهم پرداخت، به صحبت‌هایی که فائزه هاشمی رفسنجانی خطاب به زنان زندانی در بند زنان، یعنی بند سیاسی زنان زندان کرده خواهم پرداخت. توهین‌هایی که خودش لایقش هست رو به زنان ایرانی کرده که در حال حاضر در زندان هستند. به این موارد خواهم پرداخت و قبل از اینکه اصلا برنامه رو شروع بکنم، در این تقریبا 72 ساعت خیلی از اعضای فرقه جنون، کسانی که تو باند مسیح و اسی که نه اسی الان تو قسمت اون بره، تو باند مسیح هستند، که در هفته ها و ماه های گذشته هرچی ما سینه جر دادیم گفتیم آقا این برانداز نیست، گفتن نه این برانداز، شما هدفتون تخریب، هدفتون چیزی دیگه است. گفتیم آقا این کنار ملت نیست، گفتن نه سند نیست. الان که دیگه سندش روشن‌تر از گذشته اومده بیرون، خودش داره میگه آقا صحبت از اصلاحات باز داره میکنه، صحبت از نمیدونم سرنگونی و براندازی یا نه که نمیکنه، صحبت از اصلاحات داره میکنه و داره حمله میکنه به کسانی که در زندان هستن، در چنگال دیکتاتور هستن، که کامل داخل این برنامه بهش میپردازم. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنم یه جمله خطاب به فرقه جنون خواهم گفت. در تقریبا 72 ساعت گذشته افراد نزدیک به معصومه علی نژاد قمی کلاه، فرقه جنون 57ها، شروع کردن بعد از انتشار این نامه فائزه هاشمی رفسنجانی حمله کردن به شاهزاده رضا پهلوی که این روزا مد شده. هر کس میخواد نمیدونم اعتباری کسب کنه، هر کس میخواد سر از ایران اینترنشنال در بیاره، که در این مقوله اتفاق نمیافته چون ایران اینترنشنال اوور ایستاده الان، بعد میاد شروع به توهین، حطاکی و فحاشی به شاهزاده رضا پهلوی میکنه. خیلی از اعضای فرقه جنون اومدن گفتن که این نامه فائزه هاشمی رفسنجانی بوش میاد که میخواد بره سمت باند رضا پهلوی. عزیز من، اولا که رضا پهلوی باند نداره، ملت داره. فرق است بین باند و حزب و گروه و فرقه و ملت. شاهزاده رضا پهلوی ملت دارد. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. قبل از هر چیز این توهمی که فرقه جنون یا نمیدونم حمله‌ای که فرقه جنون دارن میکنن که این نامه فائزه هاشمی رفسنجانی نشان از این است که به سمت نمیدونم ملی گرایی، یا اصلا همچی چیزی نیست، هیچ نشونه از ملی گرایی داخلش والا نیست. و اینکه به چپ ها حمله کرده، حالا چپ ها به اصلاح طلب و زورشون نمیرسه و یا اینکه نمیخوان بیشتر از این گلاویز بشن با براباند فائزه هاشمی رفسنجانی، دوباره میان سراغ ملت که تفکرات ملی گرایانه دارند، اون یه بحث دیگه است. هیچ جا از این نامه هیچ نشانه‌ای، هیچ دالی بر این که فائزه هاشمی رفسنجانی تفکرات ملی داره یا تفکرات براندازانه داره اصلا نیست. حالا در طول برنامه بهش خواهم پرداخت. بخش خیلی کوتاهی از این نامه‌ای که فائزه هاشمی رفسنجانی منتشر کرده رو اول میخونم. رسانه ایران بایر هم این نامه رو به عنوان اختصاصی ایران بایر منتشر کرد. یکی از دلیل هایی که شاید مثلا رسانه فارس زبان سعودی بهش نپرداخت، اون بحث رقابت رسانه‌ای باشه که نمیتونه، رقابت رسانه‌ای نمیتونه باشه، چون بارها بوده که رسانه های دیگر اومدن کارهای اختصاصی کردن، ایران اینترنشنال کار کرده، یا نمیدونم رادیو فردا اومده اختصاصی گزارش هایی رو کار کرده بعد ایران اینترنشنال کاور کرده، یا بالعکس بوده. در نتیجه اون میتونه یک فرضیه باشه که به باور من فرضیه درستی نیست، هرچند که ایران وایر خب در چند سال گذشته، در این 2-3 سال گذشته عملاً پایگاه فائزه هاشمی رفسنجانی و تفکرات فائزه هاشمی رفسنجانی اونجا داره اعمال میشه و اجرایی داره میشه. به هر حال 10 سال در اون رسانه کار کردم و خیلی بیشتر از اون چیزی که بدونید آگاه هستم و خیلی بیشتر از اون چیزی که بدانید هوشیار هستم و خیلی بیشتر از اون چیزی که بدانید دیدم. وقتی فائزه هاشمی رفسنجانی میاد میگه فلانی داخل برنامه‌اش نمیدونم به محمد خاتمی و پدر من بعد و بیرا نگه بگه دیگه خبرامو به شما نمیدم، وقتی که فائزه هاشمی رفسنجانی
میاد به واسطه وکلایی که قوه قضاییه جمهوری اسلامی اونها رو سر پرونده های سیاسی، بچه های سیاسی میذارن، برمیگرده میگه که آره، یعنی حرف قاضی رو، حرف اون بازپرس رو به رسانه تحمیل میکنه که اگر فلان مصاحبه، فلان گزارش حذف نشه دیگه خبرامون رو به شما نمیدیم، دیگه فلان نمیکنیم. و اون رسانه میاد حق اون شهروندی که الان در چنگال استبداد هست رو نادیده میگیره به خاطری که بتونه خبر داشته باشه، باز فائزه راضی باشه و اینجور چیزها. اولین رسانه ایران وایر کار کرد، به عنوان خبر اختصاصی کارش کرد که دیگه به هر حال خط و مشیش مشخصه. بیشتر از این نمیخوام در مورد ایران وایر صحبت بکنم، چون که میتونه برام بار حقیقی و حقوقی داشته باشه، هرچند نسبت به تک تک صحبتام هم ایمیل ها وجود داره، هم اسناد وجود داره. فائزه هاشمی یه بخش های خیلی کوتاهی از اینم بگم، اصلا از نمیدونم اون بار حقیقی و نمیدونم شکایت و اینجور چیزا هم نمیترسم، و به هر حال الان تکلیف خیلی مشخص تره. الان خیلی ملت آگاه تر هستن و خود ملت میدونن که چگونه باید با برخی از افراد چگونه رفتار بکنن و چگونه با برخی از جریان ها چگونه رو در رو بشن. من یه شهروند عادی هستم، یه روزنامه نویسی هستم که تلاش میکنم صادقانه صدای شما باشم، ولی دارم نسبت به تک تک صحبت هایی که در مورد ایران وایر کردم، زمان بگذره، زمان خواهد گذشت، خیلی چیزها بهترین داور زمان بهترین داور مشخص میکنه که کی کجا ایستاده بود، کی چه کار کرد و کی روبروی ملت ایستاد و مردم فریبی کرد و تلاش کرد صدای فائزه هاشمی رفسنجانی باشه تا صدای زندانیان یا افرادی که جمهوری اسلامی داشت اونها رو دادگاهی میکرد. بذار قبل از اینکه به نامه فائزه هاشمی رفسنجانی بپردازم یه قصه بگم واسهتون، چه اشکالی داره. یه دختری چند سال پیش یه اتفاقی در یکی از شهرستان‌های ایران براش افتاد. بعد اون دختر اومد با من مصاحبه کرد، خیلی هم شجاعانه مصاحبه کرد. بعد از انتشار اون مصاحبه 24 ساعت بعدش تماس گرفت، پاسخ دادم، با گریه برگشت گفت که قاضی و بازپرس به اون شخص امنیتی که اونجا، اطلاعاتی که اونجا بوده، برگشته بهم گفته که رفتی مصاحبه کردی با فلانی دیگه، تا چند ساعت دیگه اون مصاحبه رو میکشیم پایین، بعد با صد داریم. خندیدم گفتم که نه خیال تخت باشه، مصاحبه پایین نمیاد. روز کاریمو شروع کردم، دیدم که مصاحبه نیستش. اما گفتم مصاحبه، گفتن که وکیل پرونده که از تهران بلند شده رفته شهرستان و از نزدیکان فائزه هاشمی رفسنجانی هم هست، برگشته گفته که مصاحبه حذف بشه، به نفع پرونده نیست. گفتم آقا خود فرد 10 دقیقه پیش داشته با من صحبت میکرده، گریه داشته میکرده که قاضی اینگونه تهدیدش کرده و نمیخواد مصاحبه حذف بشه. گفتن نه، ما حرف وکیل واسمون اهمیت داره. گفتم فرد زیر حکمه. گفتن که نه وکیل. بعد از طرف دیگه هم اگر که این کارو نکنیم بعد دیگه وکلا گزارش و خبراشون رو نمیدن به ما و حذف کردن. حالا در مورد کدوم رسانه این صحبت رو کردم نمیخوام مطرح بکنم. به هر حال در سالها و سالیان گذشته، در این حدوداً 20 سال در رسانه‌های مختلف کار کردم و این خاطره هم میتونه متعلق به یکی از رسانه‌ها باشه که نمیخوام مطرح بکنم نام اون رسانه رو. برسیم به بخش های خیلی کوچیکی از نامه فائزه هاشمی رفسنجانی. کلی نامه رو نمیخوام بخونم چون به باور من اگر بخونم یه طورایی پروموت کردم حرف های چرند و کثیف و کریه فائزه هاشمی رفسنجانی رو. در بخشی از این نامه این فرد حامی تفکرات اصلاح طلبانه میگه که زندان اوین بند زنان سیاسی، همجواری با مبارزین ناماشنا، خاطرات خوب و بد، تلخ و شیرین، باورهای مشترک و گاهن در عمل متفاوت، در کلام عالی و در عمل خاری، نظریه پردازانی از درون تهی، دیکتاتورهای کوچکی که آنچه را که سالها با آن مبارزه کرده اند بر سر همبندی های خود می آورند. اولا که بی خود میکنی به کسانی که در زندان هستند، میگی دیکتاتور بدون هیچ گونه ملاحظه‌ای، بدون هیچ گونه تعارفی، بدون هیچ گونه
یعنی بدون رعایت هیچ گونه خط قرمزی اون پدر جاکشت بوده، نه زنانی که با هر تفکری که اصلا رو چپ میخوان باشن راست میخوان باشن. داخل این برنامه با حال من فرق نمیکنه، هموطنان من هستند که برای بیان خواسته هاشون جمهوری اسلامی گرفته انداختشون داخل زندان. دیکتاتور اون پدر جاکش تو بوده خانم فائزه هاشمی رفسنجانی، به همین صراحت. در ادامه میگه که همبندیانی که کمتر یاری نقد کردن و یا ایستادن در مقابل آنها را دارند که در این صورت تنگ نظری ها، تهمت ها، پرونده سازی ها، حطاکی ها، حذف و طرد ها، تخریب شخصیت ها و گاهن ضرباتی را نوش جان می کنند. به عبارت دیگر همبندی بخوانید گروه فشار داخل بند. گروه فشار داخل بند، نگاه کنید در کل این نامه حرف فائزه هاشمی رفسنجانی در یک قسمت خیلی روشنه. میگه در نمیدونم فلان سال که زندانی چپ و پادشاهی خواه نبود و همه یه دست بودن و اینجور چیزا. نگاه کنید کل صحبت فائزه اینه که آقا الان جامعه هوشیار شده و مرزبندی ها مشخص شده و من نمیتونم وسط بازی کنم اون جایگاهی که باید داشته باشم به خاطر اینکه نمیدونم این همه سال پول دادم که سفیدم کنن، پول دادم که من رو مبارز تعریف بکنن و اینا، دیگه اون جایگاه رو ندارم. کل بحثش داخل این نامه و حمله هایی که به زندانیان سیاسی در زندان اوین داره میکنه، کل صحبتش به همین دلیله. یه جا از صحبتش برمیگرده میگه که آقا نمیدونم زندانیانی که نمیذارن همبندی هاشون برن رأی بدن. هیچ اشاره‌ای در نامش به این که من میخواستم برم رأی بدم نمیکنه. حالا ما که داخل زندان نیستیم، مثل نرگس محمدی هم نیستیم که بتونیم صندلی و فلان و بیسار و اینا از زندان بفرستیم بیرون یا اینکه مراوده داشته باشیم و اینا، ولی خب به واسطه خبرهایی که در رسانه ها از زندان، چه بند سیاسی مردان چه بند سیاسی زنان منتشر میشه، خب اطلاعات رو میشه آنالیز کرد، میشه راست آزمایی کرد، میشه صدای اون زنها رو هم از داخل زندان اوین شنید، نظر و دیدگاه اونها رو. اون قسمت های مجهولی که فائزه هاشمی رفسنجانی بهش نپرداخته رو که اینجاست که میگم باید یقه رسانه فارسی زبان سعودی رو گرفت. اینجاست رسانه فارسی زبان سعودی، تویی که از این خبر داری که آرمیتا عباسی بعد از 3 ماه گربش رو بغل کرده، خبر فوری میزنی؟ آیا به واسطه روزنامه نگارانی که داری، کسانی که استخدام تو هستن و گردنشون نمیگیری، میای به عنوان نمیدونم روزنامه نگار حقوق بشر معرفیشون میکنی وقتی باشون مصاحبه میکنی در حالی که استخدام تو هم فریلنس تو هستند؟ آیا از اونها نخواستی به واسطه ارتباطاتی که با زندان دارن اطلاعاتی رو در اختیارت بذارن؟ هیچ واکنش هم نداشتی که طوری که حتی صدای زیبا کلام که بوخچی اصلاح طلبا و اینجور چیزا صدا اونم در اومد. نگاه کنید صورت مسئله این گونه است که فرقه جنون و اصلاح طلبا الان دچار یک سری مشکلات شدن. مشکلاتشون هم صحبت امروز نیست، چند ماهی هست که دچار مشکلات شدن. یه سری درگیری ها به وجود اومده بینشون، یه سری سهم خواهی ها بوده. نرگس محمدی رو کشوندن بالا، علمش کردن به این واسطه که آدم خودشونه، اون چموش بازی در آورده، نمیدونم فلان کرده. هر چند که به باور من هیچ شکاف عمیق بینشون نیست. به هر حال یادمون نرفته که همسر نرگس محمدی جایزه نوبل نرگس محمدی رو به اون چند نفری که تقدیم کرد، یکیش فائزه هاشمی رفسنجانی بود دیگه. فائزه بچه خلف، میگم نرگس بچه خلف فائزه است، خرجش کرده، هزینه شو داره. الان یه دلخوری کوچیک به وجود اومده احتمالاً و ایران اینترنشنال هم سمت براباند SEO نرگس محمدی ایستاده. حالا منافع خودشون و اونا منافع اسپانسرشون رو تأمین میکنن و اصلاح طلب ها هم که به اندازه کافی تریبون چه داخل چه بیرون دارن دیگه. BBC رو دارن بیرون،
داخلم که تمام رسانه‌ها دست خودشون و رسانه‌های خودشونو دارن. یه جا از صحبتاش فائزه هاشمی اونجایی که اشاره میکنه هیچ اشاره به این نمیکنه که من خودم میخواستم رأی بدم. حالا من چطور میگم که خودش میخواسته رأی بده؟ علم غیب ندارم، با داخل زندانم ارتباطی ندارم. یه زمانی بله خبر زندان ایرانی سیاسی رو کار میکردم، از داخل زندان میتونستم خبر داشته باشم. الان دیگه چون در رسانه‌های فارسی زبان نیستم و دیگه نمیخوام در اون حوزه کار بکنم، ارتباطی ندارم. ولی یکی از کسانی که خب قرارداد با ایران اینترنشنال داره، حقوقش رو از ایران اینترنشنال داره میگیره، آدم ایران اینترنشناله، ولی خب به خودش هم گفتم مثلا دلیل دلخوریش هم از من همین بود که برگشتم گفتم رسانت گردنت نمیگیره. و تا زمانی که رسانت گردنت نمیگیره تو بازی آدم حسابیا که نیستی که عمله رسانه‌ای. رضا اکوانیان اطلاعاتش اطلاعات درستی هست، اطلاعاتی که از زندان‌ها منتشر میکنه اطلاعات غلطی نیست، اطلاعات درستی است. بارها شاهد بودم و بارها دیدم که ارتباطاتش با زندان هست، ارتباطات دائمی هم داره. اینم که حالا فردام نیاد بگید من پروا، اولا که رضا بیرون از ایران، رضا اکوانیان، دوم اینکه چقدر بهت گفتم رضا واسه رسانه‌ای اگه میخوای تو مدیا کار کنی، رسانه کار بکنی، واسه رسانه‌ای کار کن که گردنت بگیره. بعد از ما دلخور شدی که چرا میگی نمیدونم رسانت، خب گردنت نگرفتی. همه اطلاعات مفید داخل این رشته توییتی که دادی هست، اما خب دریغ از یک جمله‌ای که رسانه‌ای که داره نون تو میده به این پرداخته باشه. این خیلی بده، خیلی یعنی یه طورایی تحقیرآمیزه که اطلاعات درجه دست یک داشته باشی، نظر و دیدگاه زنان در زندان رو منعکس کرده باشی در ایکس خودت و بعد رسانت اصلا هیچ به چپش هم نباشه، چون منافع خودش و منافع اسپانسرش رو داره پیاده میکنه. و این خیلی بده، خیلی بده، خیلی اصلا اتفاق ناگواری است که آدم ها بیان شعار حقوق بشر بدن، بیان که ما خبرنگار حقوق بشریم، حقوق بشر واسمون اولویت، حقوق بشر واسمون اهمیت داره. بعد صدای زنان زندانی که ارتباط باشون ما میتونیم داشته باشیم رو اون رسانه‌ای که واسش داریم کار میکنیم و پول داره به ما میده، نونمون رو داره میده که مسائل حقوق بشری رو انعکاس بدیم، نیاد کار بکنه. اینجاست که دیگه وقتی با برمیگردم میگم که رسانت گردنت نمیگیره، یا اینکه همیشه گفتم صحبت‌ها و شعارهای حقوق بشری یک سری صحبت‌ها و شعارهای سانتیمانتاله، اینجاست که اون سانتیمانتاله میزنه بالا. آقا به هر حال هدفم تحقیر کردن رضا اکوانیان نبود. خواستم بگم که صادقانه خواستم بگم که و این نکته رو بگم، این جزء همون دسته از افرادی است که در برنامه‌های گذشته هم بهش اشاره کردم و پرداختم که ایران اینترنشنال یک سری آدم رو استخدام خودش داره که به عنوان تحلیلگر، به عنوان کارشناس، به عنوان روزنامه نگار میارتشون، در حالی که خود این افراد سوالات رو طرح کردن، موضوع رو طرح کردن، چون فریلنس اون رسانه هستن و اینا. هیچ وقت هم نمیزنه که ایران اینترنشنال نمیگه که ایکس و وای و زد آقا استخدام من هستن، مال من هستن. اون کسایی که داخل دفتر هستن یا اون کسایی که نور چشمی تر هستن، این خورده پا بچه‌هایی که جوان هستن، تازه اومدن و نمیدونم اینا رو گردن نمیگیرن دیگه. این رسانه گردن نمیگیرن. چقدر بد آدم جایی کار کنه که گردنش نگیرن. ولی اطلاعات رضا اکوانیان اطلاعات درستی است. حالا اگرم رضا دوست داشته باشه میتونه بیاد داخل برنامه صحبت بکنه، من هیچ مشکلی ندارم با اینکه بچه‌ها بیان داخل برنامه‌های من صحبت بکنن، بیان حرف بزنن، بیان از خودشون دفاع کنن. این حق رو دارن که بیان دفاع بکنن از خودشون، و یا اینکه اگر مخالف نظر و دیدگاه من هستن بیان صحبت کنن، مشکلی ندارم. هست به هر حال من هستم، شما هم هستید و یه کتیه میذاریم وسط ببینیم سایز تنه کیه. ولی واقعا اینو صادقانه میگم، رضا اطلاعاتش اطلاعات درستی است، اطلاعاتی است که در حوزه حقوق بشر به واسطه ارتباطاتی که داره اطلاعات درستی میگه. پرونده سازی هم چون این روزا مد شده، او فلانی داره واسه فلانی پرونده سازی میکنه، رضا بیرونه. دوم من خبر ندارم با کی، خبر دارم با کیا در ارتباط هست ولی خب بیان نکردم. ولی اینجا رضا تلویحاً به چند نکته در رشته توییتش پرداخته که داره ارزش، یعنی اون صدایی که داخل زندان اوین هست و شنیده نشد در این چند روز، اون صداها رو، اون نگاه ها و دیدگاه ها رو میشه ازش در آورد و
اول برنامه رو بعد میگفتم اینجوری خواستم شروع کنم برنامه رو. اول برنامه مثلا نیتم این بود بگم آقا نفرین بر 3 فاسد ملا چپی مجاهد یادم رفت. آقا حالا بگذریم. رضا اکفانیان می‌نویسه که فائزه هاشمی بارها در گفتگوها با همبندی‌هایش در بند زنان زندان اوین از نقش پدرش اکبر هاشمی رفسنجانی در کشتار و سرکوب مردم دفاع کرده و او را قهرمان نامیده. او در نامه‌ای از زندان اوین با هدف پرونده سازی و تخریب زنان زندانی سیاسی گفته آنها نگذاشتند در انتخابات نظام شرکت کند. فائزه هاشمی رفسنجانی در نامش میگه نمیگذارن که نگذاشتن که زندانی ها شرکت بکنن. اشاره‌ای به خودش نمیکنه، اما اینجا رضا میگه که خودش میخواسته شرکت بکنه و با توجه به ارتباطاتی که تماس‌های مداوم و مکرری که با زندان داره، حالا فردا هم نیاد بگید نمیدونم تماس‌های زندان رو لوداد، آقا دم و دقیقه از داخل زندان دارن بیانیه و خبر و نرگس محمدی صندلی میفرسته بیرون، دیگه مشخصه که ارتباطاتی وجود داره. میاد اینجا منظور فائزه هاشمی رفسنجانی خودشه که نذاشتن زندانی ها بره رأی بده. دمشون گرم از این که نذاشتن، حالا چه تفکرات چپ داشته باشن چه تفکرات پادشاهی خواهانه داشته باشن فرق نمیکنه، همین که جلو تو گرفتنت بهت گفتن حاجی نرو انگشت داخل خونه بچه‌ها بزن. دمشون گرم، کار خیلی چایست و درستی کردن. اون زمان گذشت، زمان بزن در رویی و زمان این که این گونه کارها رو بکنه خانم هاشمی گذشته. در ادامه رضا اکفانیان میگه که فائزه هاشمی که پیشتر در پیامی از زندان نوشت که قصد دادن رأی ندارد و انتخابات را تحریم کرده، حالا گفته میخواست رأی بدهد اما فعالان حقوق بشر و فعالان چپ همبندیش نگذاشتن رأی دهد. با ایجاد هیاهو، فحاشی و شعار مانع رأی دادن برخی از زندانیان در انتخابات ریاست جمهوری اخیر شدند. این نکته از جمله فائزه رو اومده نقل به مضمون کرده. در ادامه میگه فائزه هاشمی البته اشاره‌ای نمی‌کند که همبندی‌هایش در دور اول انتخابات نظام که قصد رأی دادن به نامزد تایید صلاحیت شده از سوی جمهوری اسلامی را داشتند به او گفتند چرا نباید رأی بدهد. یعنی که فائزه هاشمی رفسنجانی در دور اول هم می‌خواست رأی بده، برخلاف چیزی که دار و دسته معصومه علی نژاد قمی کلاه و فرقه جنون در همین انتخابات سیرک انتخاباتی داشتن مطرح میکردن که نه فائزه نمیدونم عبور کرده و تحریم کرده و اصلا گفته فلان، نه فائزه میخواسته رأی بده. و بعد آقای روزنامه نگاری که در مورد مسائل حقوق بشر صحبت میکنی، چرا اون زمان نیومدی روشنگری بکنی؟ چرا اون زمان نیومدی بگی که فائزه قرار بوده رأی بده؟ چرا اون زمان نیومدی بگی؟ اون زمان به نفعت نبود؟ اگه بگی اون زمان آگاه نبودم، من یکی با توجه به اطلاعات، آگاهی و شناختی که دارم با پشت دستی میسنم تو دهنت میگم بی خود کردی، اطلاع نداشتی، اطلاع داشتی به نفعت نبوده که بگی. یا ایران اینترنشنال اونو تو میبریده یا حالا به هر حال. در ادامه میگه که فائزه هاشمی البته اشاره نمی‌کند که همبندی هایش خودی که گفتم رأی دادن به، بعد میاد یک جمله دوباره نقل میکنه از نوشته فائزه و بعد در ادامه میگه فائزه با بیان دروغ‌هایی درباره مدافعان حقوق بشر زندانی و زندانیان سیاسی چپ، اسمی از پادشاهی خواهان نمیاره. اینا چی میزنن دیگه؟ بعدنشون کهیل میزنن از پادشاهی خواهی صحبت کنن، فکر میکنن که مثلا تو ادا اصول چپ بمونن خوشگله. نه یارید مشکلی نیست، مشکلی حقیقت، مشکل واقعیت، مشکل نه، اون حقیقت و واقعیت جاری است در جامعه. نه یار وقتی رسانت گردنت نمیگیره دیگه اصلا انتظاری نباید داشته باشی که مثلا تو بازی آدم بزرگا باشی. تو این برنامه هم اگر اسم تو دارم میارم صرفا به این خاطره که میدونم اطلاعات درسته، وگرنه باز تو بازی آدم بزرگا نیستی. رضا توهم نزنیم و هرچند که دوست داری تو بازی آدم بزرگا باشی، ولی خب حالا رضا بچه خوبیه، رضا بچه صادقیه، اینو صادقانه میگم. با دیدگاه سیاسیش مشکل دارم، در حوزه سیاست آدم بیشوریه، در حوزه نه به این خاطر که باور ملی گرایی رو نداره بگم بیشوریه، داخل یک حبابی است که تصور میکنه که مثلا حقوق بشر و فلان و بیسار، حقوق بشر همش فاند و باند و اگر حقوق بشر بود که چرا رسانت اینا رو کار نکنه؟ این صحبت‌های تو که صحبت‌های خیلی کلیدیه، خیلی صحبت‌های درستیه، چرا مثلا کار نکنه؟ چرا نپرداخت بهش؟ حالا بگذاریم، برای موضوع برنامه رضا نیست، نپردازم بهش. حالا بعد فردام دلخور میشه، نمیدونم
قهر میکنه یا نه، قهر که هست واسه من مثلا مهم نیست که قهره، چون خوشبختانه عادت ندارم حرفم رو نزنم، همیشه عادت به زدن حرف دارم و ترجیح میدم حرفم رو با آدم ها بزنم. میاد میگه که چقدر به رضا دارم میپردازم. بچه خیلی خوبیه، خیلی دوستش دارم و از بچهای ادبیات هست، ولی خب دیگه به هر حال هر کس به باور او. خب در ادامه میگه فائزه با بیان دروغ‌هایی درباره مدافعان حقوق بشر زندانی و زندانی سیاسی چپ و بند زنان زندان اوین تلاش کرده فشارها و محدودیت‌های ایجاد شده بر زندانیان سیاسی را انکار کند. به باور او ضرب و جرح زنان به دست مأمور و آسیب دیدنشان به اندازه 2 در 2 سانتی متر آسیب محسوب نمی‌شود. فایز داخل نامش اومده بود نوشته بود که نمیدونم وقتی میگن ضرب و جرح و فلان خراش 2 در 2 بود و چرند و پرند زیاد گفته فایز در نامش. واقعا دوست ندارم که اون نامه رو بخونم، چون اگر بخونم تصور می‌کنم که یه جورایی باز تولید اون چرندیات فایزه هاشمی رفسنجانی بوده. خب نامه هست، میتونید برید بخونید در رسانه‌های مختلف، در سوشال مدیا هم خیلی از کاربران بخش‌هایی از نامه یا کل نامه رو گذاشتن. در ادامه میگه که فائزه هاشمی میگوید زنان زندانی دروغ میگویند و ملاقات‌ها زندان خوب است. فائزه نمیگوید زنان زندانی سیاسی هر یک شنبه حدوداً 30 تا 45 دقیقه ملاقات دارند، ولی خود با حمایت قوه قضاییه و سازمان زندان‌ها هر شنبه از صبح تا ظهر به صورت اختصاصی و حضوری با خانواده‌اش ملاقات اساسی می‌کند. بعد در ادامه میگه فائزه هاشمی میگوید در زندان خریدهای هفتگی از بیرون با خرج از جیب خود وجود دارد، اما نمیگوید تنها خودش اجازه ورود انواع خوراکی ها به بند را دارد و سالانه چندین کیلو پسته و آجیل برای خود وارد بند می‌کند. فائزه نمیگوید خیلی از زندانیان اصلا کسی را ندارند برایشان پولی بفرستد. فائزه هاشمی نمیگوید خودش هر چه بخواهد با سرعت از طریق مسئولان زندان و نهادهای امنیتی و قضایی برایش فراهم می‌شود و دیگر زندانیان حتی وقتی زنان زندانی مریض بودند با مشقت و مجوز بهداری و دوندگی خانواده و وکیلان اثر یا چیزی که برای درمان ضروری باشد را توانستند وارد کنند. فائزه هاشمی زندانی سیاسی جمهوری اسلامی است، اما هیچ واکنشی به حکم اعدام شریفه محمدی، حتی پخشان عزیزی که بر تخت کناریش با حکم اعدام شب را به روز میرساند نشان نداد. او حالا زندانیان را تخریب می‌کند و حتی شکسته شدن دست پروین مسلمی از 2 جا به دست ماموران را نادیده می‌گیرد. نوشتن نامه فائزه هاشمی در آستانه سالگرد خیزش زن زندگی آزادی با انقلاب زن زندگی آزادی با استقبال برخی همچون سردبیر خبرگزاری میزان رسانه قوه قضاییه جمهوری اسلامی مواجه شده، اما در دفاع از او بخشی از نامش را نقل کردند. همین موضوع نشان داد فائزه سمت سیاه تاریخ و کنار دوستان سرکوبگر پدرش ایستاده. خب این که رسانه فارسی زبان، رسانه جمهوری اسلامی کار کردن، رسانه تو چرا کار نکرد؟ ایران اینترنشنال چرا کار نکرد؟ دلیلش اینه که آیا الان منفعت در حمایت از نرگس محمدی است؟ ایران اینترنشنال چرا همین اطلاعات دقیقی که تو از زندان داری عرضه میکنی رو کار نکرد؟ فرق ایران اینترنشنال با میزان و نمیدونم ما بقیه رسانه های جمهوری اسلامی چیه؟ هیچ. حالا اگر که فائزه هاشمی رفسنجانی به چپ ها حمله نکرده بود، با چپ ها دچار مشکل نشده بود، به پادشاهی خواهان حمله کرده بود، آیا باز هم رسانه‌های فارسی زبان سعودی سکوت میکردند؟ اینجوری پرسشگری باید کرد، اینجوری باید ایستاد بگه آقا خب چی شد الان؟ اگر که حمله به پادشاهی خواهان بود، اصلا چرا هیچ کس نیامد بگه که آقا فائزه هاشمی اصلاح طلب است؟ هر اصلاح طلب بودنش هیچ صحبتی نیست، هیچ جای تردیدی هم نیست، هیچ وقت هم کنار من و توی ایرانی نمیتونه قرار بگیره. پدرش پایه ثابت قتل ها بوده. پدرش در دوران پدر فریدون فرخزاد رو تکه تکه کردند. این بچه همون باباست، معلومه که کنار من و تو ایرانی نمیتونه قرار بگیره. درد فائزه هاشمی اینه که آقا الان زنان ایرانی، حالا چه تفکر چپ داشته باشند چه تفکر ملی گرایانه داشته باشند، محکم ایستادند. دمشون هم گرم. حالا شاید هم خیلی ها از من دلخور بشن چرا میگی دم چپا گرم؟ آقا من اصلا کاری به گرایش سیاسی ندارم. این که یه تعداد آدم ایستادن دارن مبارزه میکنند، بله، نفرین بر 3 فاسد ملا چپی مجاهد، منم با تو هم صدام.
این فرضیه هم که نمیدونم تو این یکی دو روزه یا تو این چند وقت یه عده دارن مطرح میکنن که نمیدونم چون در این یکی دو روز دیدم یه تعدادی دارن میگن که بیایم حالا که اینجوری شده سر این موضوع نمیدونم با چپا حالا ما باشیم اونا رو بزنیم بعد سراغ چپا هم میرسیم. نه آقا جان، بارها گفتم همزمان هم باید با جمهوری اسلامی مبارزه کرد، هم با فرقه جنون و 57 ها. الان با این یکی بشیم این چیزا نیست، اینا هیچ کدوم به فکر فردای ایران نیستند. ولی مقابل افرادی مثل فائزه هاشمی رفسنجانی معلومه که محکم میستم. حق نداره به کسی که داخل زندانه، حالا اون نرگس محمدی که تو زندان صندلی میفرسته برای مراسم نوبل، اون که هیچ بحثش جداست، یا با آنجلینا جولی مصاحبه میکنه اینا بحثش جداست. ولی بقیه زندانی هانی که با هر تفکری که هستن، تو بیخود میکنی به اونا میگی دیکتاتور، بیخود میکنی هر چی که لایق خودتو تک و طایفت به اونها میگی. آقا زیاد چی نکنم در ادامه یه نکته بعد اشاره میکنه، یه نکته بگم که پرونده یعنی وکیل محمد حسین آقاسی، وکیل فائزه هاشمی گفته که با برادر فائزه واسه این که نمیدونم چون داخل نامش اشاره کرده بود فائزه هاشمی رفسنجانی که دختر عموم خواب دیده و نمیدونم خواباش همیشه به واقعیت تبدیل میشه، اگر من مردم نمیدونم همبندیام منو کشتن، نه من تو داخل زندان جمهوری اسلامی هستی، اگرم سقط بشی جمهوری اسلامی سقطت کرده. همبندی چیه؟ چرا توپو داری میندازی جای دیگه؟ کل این در مورد این نامه اینا صحبت کردم، چند تا نکته هم اشاره بکنم. یکی بس سر درگیری که بین چپ ها و فائزه هاشمی رفسنجانی در زندان به وجود اومده و خبرنگار ایران اینترنشنال هم که گفتم زندانی سیاسی. چرا زندانی سیاسی رو قاتل معرفی بکنی فائزه هاشمی رفسنجانی؟ چرا پدر دیوست که قاتل بود رو در مورد اون صحبت نمی کنی؟ اون زمان گذشت که بزنی در بری. الان به باور من تحلیل کلی که دارم اینه که اینکه ابتدای برنامه گفتم قشنگ شد به این خاطر که تصور من بر اینه که نرگس محمدی و حالا مهدی وسط فعلا نرگس محمدی و اسماعیلیون میخوان یه راگوریز بزنن. فائزه هاشمی خرج نرگس کرده، پولشو داده، واسه همین یه درگیری بینشون به وجود اومده. ای کاش کسانی که آگاه هستن به جای اینکه منفعت طلبی کنن به خاطر اینکه مبادا ایران اینترنشنال اخراجشون بکنه، صحبتایی که دارن، اطلاعاتی که دارن رو بیان بگن، اسامی رو بیان بگن که خیلی راحت‌تر بشه در موردش صحبت کرد. و در مورد اینم که گفتم اگر فائزه پادشاه خواهرام می‌کرد، اینم که گفتم و کلا این نامه‌ای که فائزه هاشمی رفسنجانی داد، تیم ظریف، تیم اصلاح طلب‌ها و براباند خودشون تصورشون بر این بود که میتونن موج سواری کنن، میتونن یه کاری انجام بدن، اما خب موفق نشدن. یک آزمون و خطایی واسه دولت پوزیده در حوزه رسانه میتونه محسوب بشه. یک نکته‌ای که این وسط وجود داره اینه که نشون میده که جامعه خیلی آگاه تر شده. حتی در 24 ساعت گذشته خیلی از کسانی که تفکرات نزدیک به اصلاح طلبی دارن مثل نمیدونم زیبا کلام و دیگران خیلی تلاش کردند که بخوان این قضیه رو باز بکنن تا عمومیت پیدا بکنه این نامه، بتونن حمله های بیشتری به زنان در زندان بکنن، ولی خب خوشبختانه موفق نشدند. این نه به این خاطره که رسانه نمیدونم ایران اینترنشنال نخواست، نه، اصلا ایران اینترنشنال رو کی به چپش حساب میکنه؟ مردم نخواستند. زنان ایران خیلی آگاه تر شدن اون زمان که فائزه هاشمی رفسنجانی رو به عنوان مبارز تو پاچه ملت میکردن، فائزه هاشمی رفسنجانی رو به عنوان نمیدونم فلان تو پاچه ملت میکردن، فائزه هاشمی رفسنجانی رو به عنوان کسی که داره مبارزه میکنه و در مورد حق زنان داره فلان میکنه. یا نه، فائزه هاشمی رفسنجانی، معصومه علی نژاد قمی کلاه، نسرین ستوده، نرگس محمدی، نه همشون از یک کرواسن، هیچ فرقی هم با یکدیگر ندارن. الان یه منافعشون دیگه مشترک نیست، یک سری انشعاب دارن میزنن. کل صحبت همینه، کل اتفاقات همینه، کل نامه همینه. ولی خب در نهایت فائزه هاشمی رفسنجانی بیخود میکنی که زنان رو اینگونه، زنان زندانی رو اینگونه بهشون اتهام میزنه. اونی که دیکتاتوره، اونی که نمیدونم خفقان میکنه، اونی که گروه فشار پدرت بوده. و آره
خیلی چیزای دیگه هم میتونم بگم و خیلی چیزای دیگه میتونم بگم، ولی فکر میکنم چند وقت پیش یکی از عزیزانم برگشت گفت که بهتر نیست گاهی وقتا جلو دهنتو بگیری. گفتم که خب حالا فرض کن که جلوی دهنم هم گرفتم، چشممو که نمیتونم بگیرم. من خیلی وقتا با چشم حرف میزنم، خیلی وقتا نیازی نیست چیزی رو به زبون بیارم. واسه همین چرا خودم اذیت کنم جلو دهنمو بگیرم وقتی چشمم فریاد میزنه اون چیزی رو که باید بزنه. و اون بحث رقابت رسانه‌ای هم که مطرح کردم، در پایان نمیخوام زیاده گویی بکنم و زیاد به این قضیه بپردازم چون واقعا اهمیت نداره. 2 تا نکته رو در پایان میگم. نکته اول اینه که خیلی خوشحالم از اینکه زنان ایران آگاه شدن، زنان ایران محکم ایستادن. خیلی خوشحالم از اینکه تفکرات ملی گرایانه بین دختران و زنان سرزمینم عمومیت بیشتری پیدا کرده و الان بخش عظیمی از مبارزین زن تفکرات ملی گرایانه و پادشاهی خواهانه دارند. حالا نیاد بگید نمیدونم این عظیمو از کجا آورده، اصلا عظیمم نه. بخشی از در حال زمان مشخص میکنه کت تنه کیه دیگه. بخش عظیمی از عظیم رو بذار حذف کنم، بخشی از تفکرات مبارزاتی زنان ایران تفکرات ملی و پادشاهی خواهان است. این رو که نمیشه انکار کرد. چرا؟ چون زندانی داریم، چرا؟ چون جان باخته داریم، چرا؟ چون خانواده دادخواه داریم که تفکرات پادشاهی و این گونه تفکرات دارند. و در پایان یه نکته بگم که شاید بی ارتباط به این موضوع نباشه ولی خب فکر می‌کنم لازمه که بگم. نگاه کنید، یکی از مشکلاتی که حالا در مورد فائزه هاشمی رفسنجانی، در مورد ایران اینترنشنال، در مورد رسانه‌ها که بر اساس منافع سیاسی خودشون و بر اساس منافع اسپانسرشون میان خبرها رو کار میکنن، یا اینکه وقتی ما میگیم که آقا رسانه‌ها صدای شما نیستن چون فاندشون رو داره جای دیگه میده، بر اساس خواست اونها موظف هستن که رفتار بکنن و اینها. یه نکته‌ای هم که یعنی واقعا جا داره که در همین راستا بگم، یکی از مشکلاتی که بچهای ملیگرا، بچه‌هایی که طرفدار شاهزاده رضا پهلوی هستند، ایران دوست هستند، دارن اینه که در سوشال مدیا وقتی که دارید درگیر میشید با کسی، حالا اینکه ما درگیری نداریم که، دعوایی نداریم با کسی، ما حل میکنیم موضوعات رو. هر چیزی که بحران تعریف بشه، هر چیزی که آسیب تعریف بشه، ما حلش میکنیم. چرا؟ چون برای فردای کشورمون داریم کار میکنیم. مثل فرقه جنون اصلاح طلب ها و اینا نیستیم که بر اساس منافعمون زمانی که منفعت داشتیم بیایم یه سری اطلاعات رو، خبرها رو بدیم از داخل زندان. هر جا پول و منفعت نبود و فلان اینا، خب الان نگیم بعد به وقتش میگیم. ما اینجوری نیستیم که، ما فکر ایرانیم، برای ایرانیم، برای ایران داریم حرف میزنیم. من و توی ملیگرا وقتی که درگیر میشید با کسی، ببینید عقبش چیه. صرفاً به واسطه این که حالا به هر دلیلی فالوور زیاد در سوشال مدیا داره، دلیل بر تئوریستیان بودن و نمیدونم آدم حسابی بودن و منتقد بودن و مبارز بودنش نیست. اینها هویتشون در تصمیم یک نفره. به عنوان مثال کسانی که در ایکس فارسی پرفالوور هستند، هویتشون در تصمیم ایلان ماسک، تصمیم بگیره اپلیکیشنشو ببنده، اینا دیگه تمومن، اینا نابود میشن. اما من و توی ایرانی، من و توی ملیگرا عقبمون چیه؟ فرهنگ کشورمونه. من و توی ملیگرا عقبمون چیه؟ هویت ملیمونه. اینا اون سرمایه گذار، اون کسی که اون اپو زده تصمیم بگیره، اصلا فرض کنه همین الان اینستاگرام و توییتر و نمیدونم یوتیوب و فیسبوک و همه چی کنسل بشه، اینا باقی میمونن؟ خیر. کی باقی میمونه؟ ایران. چی باقی میمونه؟ من و توی ایرانی، هویت ملی من و تو. وقتی داریم برخورد میکنی، نگاه به عقبه شخص بکن. در همین 24 ساعت گذشته بخشی از انرژی که بچهای ملیگرا به جای اینکه به موضوعات درست بپردازند و گذاشته بودن، این که نمیدونم فلانی که نوچه مسیح علی نژاده بیاد 2 ماه پیش اومده از فائزه هاشمی حمایت کرده. خب مثل روز مشخص اینا منافع مشترک داشتن. خب
آیا باید وقت تو بذاری واسه این که نمیدونم فلان کاربری که حالا اسم حقیقی کاربر ناشناس و میدونی که فرقه جنونه، دیگه دنبال اثبات چی هستی؟ آقا واسه جنگیدن نگاه به عقبه حریفت بکن، بعد نگاه به عقبه خودت بکن. تو فرهنگ ایران، ملت ایران رو پشت سرت داری، با هر کس و ناکس ناچیزی که نباید درگیر بشی که قشنگ هموطن. اینم صحبت پایانیم بود. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. خیلی خوشحالم از این که سرمایه گذار رسانه من تک تک شما هستید. خیلی خوشحالم از این که بنا به منفعت و منافعم، به خاطر اینکه رسانه این اونمو بده، چشممو نسبت به خیلی از واقعیت ها نمیبندم. از رسانه فارسی اومدم بیرون که راحت حرف بزنم، که کنار شما مردم ایران باشم، که کنار شما ملتم باشم. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.